درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک پترن بسیار زیبا و کیوت دیگه. پترن گربه هستش، فوق العاده است این کار، با یک حاشیه بسیار ساده و ولی بسیار زیبا که میتونید از این پترن زیبا شما به عنوان پتوی نوزاد، شال مبلی، کوسن، ژاکت، کلاه، هر چیزی که دوست داشته باشید با این پترن زیبا ببافید. همینطور که میبینید من در 3 رنگ از بافت این کار استفاده کردم. من تقریبا این رو به اندازه یک کوسن اون رو بافتم. 80 تا زنجیره زدم. زنجیره هامونم حالا در ادامه بافت باز توضیح میدم که باید مضربی از عدد 5 باشه، یعنی اون عدد بر 5 بخش پذیر باشه که من این رو با قلاب شماره 3 بافتم. میتونید 3.5 4 هم ببافید که یه حالت ریزش داشته باشه، مخصوصا برای پتو یا شال مبل اگه استفاده می‌کنید. ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و کانال رو هم اگه ساب ندارید اون رو سابسکرایب داشته باش تا با آموزش‌های جدید من همچنان همراه باشید. خب برای شروع بافتمون باید یه تعداد زنجیره بزنیم. زنجیره هامون باید مضربی از عدد 5 باشه، یعنی بر عدد 5 بخش پذیر باشه. من اینجا الان 30 تا زنجیره زدم و در ادامه بافتم 3 تا پایه رو میام رها میکنم. ببینید 1 2 3 4. توی پایه 4م میام یک پایه بلند میبافم. 4 تا پایه رها میشه. 1 2 3 4 پایه رها. تو پایه 5م حالا میام 2 تا پایه بلند، 1 و 2، 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2. ببینید این پس میشه 2 تا برامون حکم 2 تا پایه بلند رو اینجا داره و بافت رو ادامه میدم. ادامه 4 تا پایه رها میشه. 1 2 3 4. تو پایه 5مش بافت رو ادامه میدم. 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2، 1 زنجیره میزنم و همونجا 2 تا پایه بلند دیگه. این الگو باید تکرار بشه. 1 و 2. در ادامه 1 2 3 4. 4 پایه رها. تو پایه 5مش بافت رو ادامه میدم. 2 تا پایه بلند میبافم، 1 زنجیره میزنم و 2 تا پایه بلند دیگه همونجا میبافم به این صورت. 1 2 3 4 پایه رها. تو پایه 5م دوباره تکرارش میکنم و در آخر 1 2 3 4 پایه رها. 2 تا پایه آخر هر کدوم 1 پایه بلند میبافم به این صورت. هر تعداد زنجیره ای رو که دارید به این صورت بافت میزنید و 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 زنجیره میزنم. کار رو میچرخونم به پشت بافتم. میام روی همین پایه 1 پایه بلند میبافم. ابتدا و انتهای بافتمون باید 2 تا پایه بلند داشته باشیم. حالا میام توی فضای زنجیره بین پایه بلند هام بافت رو ادامه میدم. 2 تا پایه بلند، 1 و 2، 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2. بدون اینکه زنجیره بزنم وارد فضای تک زنجیره بعدی میشم. بین پایه بلند هام بافت رو تکرار میکنم. 1 و 2 پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. خب و این رو ادامه میدم، یعنی توی همه فضاهای تک زنجیره‌ای که بین پایه بلند ها داریم 2 تا پایه بلند، 1 زنجیره، 2 تا پایه بلند اینجا و اینجا اون رو میبافم.
خب ببینید به این صورت من تو همه فضاهای تک زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند، 1 زنجیره، 2 تا پایه بلند بافتم. به قسمت آخر که رسیدم بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم 2 تا پایه دارم دیگه. روی این 2 تا پایه هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. یعنی ابتدا و انتهای رجمون باید 2 تا پایه بلند داشته باشیم. روی 3 تا زنجیره ها هم به همین صورت 2 تا پایه بلند میبافم. خب و در ادامه حالا اینجا میخوام نخم رو تعویض کنم. 2 تا یکی کردن آخرش رو با رنگ جدیدم میام ادامه میدم به این صورت که 2 تا یکیش با رنگ نارنجی، 1 2 3 تا زنجیره میزنم. نخام رو میکشم، نخ سفیدم رو اینجا قطع میکنم چون که میخوام 2 رج بعد رو با رنگ های دیگه ادامه بدم. کار رو میچرخونم. حالا روی پایه بعد، پایه بلند بعد 1 پایه بلند میبافم به این صورت. خب حالا اینجا داشته باشید این قسمت که فضای زنجیره‌ای 2 تا داریم میام روی فضای زنجیره‌ای، یعنی تو فضای خالی اول توی رش اینجا میایم باف میزنیم. به این صورت قلاب رو وارد میکنم، پایه بلند نیمه میبافم که به صورت کشیده 1 و 2. حالا 3 تا نخ دارم، همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و میام درون فضای تک زنجیره‌ایم بافت رو ادامه میدم. 2 تا پایه بلند، 1 و 2، 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم به این و در ادامه دوباره این فضای خالی، 2 تا فضای خالی که اینجا داریم توی رج قبل ترش به این صورت میام 2 تا پایه بلند نیمه میبافم و همه رو با هم یکی میکنم. در فضای تک زنجیره‌ای بین پایه بلند تا 2 تا پایه بلند، 1 و 2، 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم و این الگو باید تکرار بشه. شما هر اندازه‌ای که پایه دارید به این صورت توی فضای خالی بعدی توی رج اول نخ به صورت کشیده 2 تا پایه بلند نیمه میبافم و همه رو با هم یکی میکنم. توی فضای تک زنجیره‌ای بین پایه بلند ها، دسته هام در واقع، 2 تا پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم. خب به این صورت به این قسمت که رسیدیم 2 تا پایه بلند نیمه، یک خوشه. این قسمت هم که این بافت رو تکرار میکنیم. به همین صورت به فضای آخر هم که رسیدم فضای خالی رو میگیرم و به صورت کشیده 2 تا پایه بلند نیمه اینجا میبافم و یکی میکنم. حالا روی 2 تا پایه بلندی که دارم هر کدوم که یکیش 3 تا زنجیره است دیگه 1 پایه بلند میبافم، 1 بعدی روی زنجیره سوم بافته میشه و 2، 1 2 3 زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم. از این رج به بعد هر رنگی رو که عوض کردید باید 3 رج اون رو ببافیم تا دوباره رنگ عوض کنیم، یعنی 3 رج میبافیم اون پترنمون شکل میگیره. روی پایه بلند بعدی یه دونه پایه بلند تک میبافم. همونطور که گفتم ابتدا و انتهای رج باید 2 تا پایه بلند تک داشته باشم. به این خوشه ها کار ندارم، در فضای تک زنجیره‌ای وارد میشم و بافت رو تکرار میکنم با 2 تا پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم. بدون زنجیره وارد فضای تک زنجیره بعدی میشم، بقیه پایه ها رها هست. 2 تا پایه بلند، 1 زنجیره و همونجا 2 تا پایه بلند میبافم و الگو رو همونطور که گفتم تکرارش میکنم. به این صورت این پایه ها رها میشه. در فضای به آخر رجمون هم که رسیدیم دوباره روی 2 تا پایه بلند تکی که داریم هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافم. روی زنجیره ها هستش، یکیش روی زنجیره هست، یکیش هم که روی پایه است. به این صورت رج رو به اتمام رسوندم و 3 تا زنجیره 1 2 3 کار رو به پشت میچرخونم. میام روی پایه بلند بعدی 1 پایه
بلند ابتدا می بافم. در فضای تک زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند الگو رو ادامه میدم، 1 و 2. 1 زنجیره میزنم، همونجا 2 تا پایه بلند می بافم. پس فقط توی فضای تک زنجیره‌ای بین پایه بلند ها 2 تا پایه بلند یعنی بافت انجام میدیم. 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند. به این صورت خب این الگو رو ادامه میدم. در پایان رجم روی 2 تا پایه بلند تکی که دارم هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. یکیش 3 تا زنجیره است، یکیش پایه بلند. 2 تا یکیه. ببینید پس 3 رج باید هر رنگ 3 رج داشته باشیم. 1 2 3 رج بافتم. 2 تا یکی آخر رو میام با رنگ بعدیم انجام میدم. به این صورت نخ رو وارد میکنم، 1 2 3 تا زنجیره میزنم و کار رو به پشت میچرخونم. نخ نارنجیم رو هم قطعش کردم و بافت رو ادامه میدم. همین الگو رو روی پایه بلند بعدی 1 پایه بلند میبافم و توی فضای خالی 2 رج قبل اینجا 1 و 2 تا پایه بلند نیمه به صورت کاملا کشیده میبافم. در فضای تک زنجیره‌ای تکرار میکنم، 2 تا پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند. دوباره در فضای خالی 2 رج قبل 2 تا پایه بلند کشیده نیمه، 1 و 2. به این صورت یکی میکنم. در فضای تک زنجیره‌ای 1 2 پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند و این الگو رو ادامه میدم. به این صورت 1 و 2 و میام در فضای زنجیره بافت رو به همین صورت کامل میکنم. به این صورت به آخر رج که رسیدم، توی فضای آخرم همین رو یادمون نره، این قسمت 2 تا پایه بلند نیمه میبافم به صورت کشیده، 1 و 2. همه رو با هم یکی میکنم و روی پایه بعد 1 پایه بلند، روی زنجیره ها هم 1 پایه بلند که بشه 2 تا پایه بلند. 1 2 3 زنجیره کار رو میچرخونم. پایه بعد 1 پایه بلند میبافم و این پایه ها رها میشه. در فضای تک زنجیره‌ای تکرار میکنم، 2 تا پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم و این پایه ها رها. در فضای تک زنجیره‌ای بعدی تکرارش میکنم، 2 تا پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم و به همین روش خب این الگو رو کامل میکنم. به این صورت به انتهای رج که رسیدم، حالا رج شما هر اندازه‌ای که بود، 2 تا پایه آخر رو هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. 1 روی زنجیره ها هم 1 پایه بلند میبافم و 2. اجازه بدید زنجیره سوم 2 تا نخش رو بگیرم که کشیدگی ایجاد نشه. به این صورت و 1 2 3 هر رنگ رو گفتیم باید 3 رج ببافیم. پس کار رو به پشت چرخوندم، 1 پایه بلند بافتم. در فضای تک زنجیره‌ای بافت رو 1 بار دیگه تکرار میکنم، 2 تا پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم. این پایه ها رها. در فضای تک زنجیره بعدی تکرارش میکنم، 2 تا پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند. ببینید میشه شکل بافته. به این صورت ادامه میدم. به آخر رجمون که رسیدیم، دوباره روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند، پایه بلند دوم رو
به صورت نیمه میبافم. دوتا یکی آخرش رو میام با رنگ سفیدم دوباره انجام میدم. 1 2 3 زنجیره میزنم. نخ کشیده، نخ بنفشم رو دیگه میتونم اینجا قطعش کنم. کار رو میچرخونم و بافت رو ادامه میدم. پایه بعد یک پایه بلند میبافم و حالا الگومون رو اینجا ادامه میدیم. روی 2 تا فضای زیری توی دو رج قبل به صورت کشیده 2 تا پایه بلند نیمه، 1 و 2 همه رو با هم یکی میکنم. میام در فضای تک زنجیره‌ایش 2 تا پایه بلند، 1 و 2، 1 زنجیره و همونجا 2 تا پایه بلند میبافم، 1 میخوام و 2. تکرارش میکنم توی فضای زیری دو رج قبل 2 تا پایه بلند نیمه به صورت کشیده، یکی میکنم، 1 خوشه میبافم. در فضای تک زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم. به این صورت به آخر رجمون که رسیدیم توی فضای آخر هم به همین صورت 2 تا پایه بلند کشیده نیمه، 1 خوشه و روی 2 تا پایه بعد حالا هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. 1 دومیش میفته روی زنجیره سوم. شروع رج. خب حالا این الگو تکرار بشه. 1 2 3 زنجیره بزنم، میام پشت بافتم 1 پایه بلند ابتدا میبافم و در فضای تک زنجیره ادامه میدم بافتم رو. 2 تا پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم. فضای بعدی 2 تا پایه بلند، 1 و 2، 1 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند. به این صورت. حالا این پترن کارمون همینه. حالا شما هر اندازه دوست داشتید میتونید حالا زنجیره بزنید و بافت رو ادامه بدید. بافت رو به آخر میرسونم. در آخر رج روی 2 تا پایه هر کدوم 1 پایه بلند، 1 و 2، 1 2 3 زنجیره کار رو میچرخونم. 1 پایه بلند روی پایه بعد میبافم. در فضای تک زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا آخر رج 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2 پایه بلند دوم رو که بافتم 2 تا یکیش رو با رنگ بعدیم انجام میدم که برای من نارنجی بود و این الگو رو دیگه به همین روش تکرارش میکنم. پس شد این شکل بافتمون. توی هر رنگمون باید 3 رج ببافیم و بعد تعویض رنگ داشته باشیم. خب دوستان ببینید من کار رو در ابعاد یه خورده بزرگتر اون رو بافتم. حالا میخوام حاشیه رج آخرم رو مثل رج اول 2 رج فقط سفید رفتم. البته میتونید تعداد بیشتر برید، مثلا همون 3 رج رو برید. خب میام حالا برای اینکه حاشیه بافتمون داشته باشیم ابتدا من نخارم هنوز قطع نکردم، هنگام بافت تمیزکاریش رو انجام میدم. خب بعد از بافت پای بلند ها 1 زنجیره میزنم. ببینید همینجا میام 1 پایه کوتاه میبافم. درون این پایه بلندم به این صورت 1 پایه بلند میبافم. روی خود این پایه اینجا 1 پایه بلند میبافم. در فضا 1 پایه بلند، روی پایه 1 پایه بلند و به همین صورت ادامه میدم. حالا نخهای اضافم رو عین بافت به این صورت میگیرم. 1 پایه بلند، در فضا 1 پایه بلند به این صورت. حالا میتونیم اضافه اینم دوباره بچینیم. کامل میکنم.
هم تمیزکاری بافتم انجام میشه، هم که بافتم رو دارم میرم دیگه. خب به این صورت و به همین شکل اضافه های نخمون رو هم حالا میچینیم، کاملش کنیم تا به گوشه بافت برسیم. خب من زل رو بافتم به این صورت. به گوشه که رسیدم توی گوشه بافتم یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 زنجیره میزنم، میام همینجا یک پایه کوتاه میبافم، روی پایه یک پایه کوتاه. حالا میرسم به فضای زنجیره‌ای که رها کرده بودیم که روی هر کدوم از اون زنجیره ها 3 تا پایه، یه دونه عضو میخوام، پایه کوتاه میبافم. روی خود پایه هم یک پایه کوتاه، اول و آخر بافت که 3 تا پایه رها کرده بودیم دیگه و بقیهش 4 تا، پس 4 تا کوتاه میبافم. 1 2 3 قشنگ مشخصه که رو شمردنم نداره. و روی پایه یک پایه کوتاه، روی زنجیره های رها شده هر کدوم یک پایه کوتاه و به همین صورت ادامه میدیم بافتمون رو تا به قسمت بالای کارمون برسیم. به این صورت بافت رو دور تا دور کامل میکنیم. این قسمت گوشه هم که رسیدیم، یک کوتاه که بافتیم 2 تا زنجیره میزنیم و ادامه میدیم بافتمون رو. خب من رج رو این زل رو هم به همین صورت بافتم. حالا رسیدم به زلی که آخر کارمون بوده، آخر بافتمون بوده. اینجا رو هم روی همین پایه ابتدایی یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 زنجیره میزنم، در فضا یک پایه کوتاه، روی پایه یک پایه کوتاه، روی هر کدوم از پایه هامون یک پایه کوتاه میبافیم و در فضای تک زنجیره‌ای هم یک پایه کوتاه و اون رو ادامه میدیم به این صورت. روی هر کدومشون یک پایه کوتاه میبافیم، حالا هر اندازه که تعداد و اندازه بافتتون هستش. به این صورت. خب پس اون رو ادامه بدیم تا آخر رج. در آخر رج کوتاه آخر رو میبافیم و 2 تا زنجیره و روی کوتاه اول رجمون یک پایه بست میزنیم و نخمون رو اینجا قطعش میکنیم. و در ادامه با رنگ بعدی، من با رنگ توسی ادامه میدم بافتم رو. از تو همون فضای زنجیره گوشه میام یک پایه کوتاه میبافم و یک زنجیره میزنم. پایه بعدی رو رها میکنم، درون پایه بعد یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، پایه بعد یک کوتاه، یک زنجیره و اون رو تکرار میکنم. یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره و ادامه میدم این رو تا به گوشه ضلعم برسم. به این صورت به آخر ضلعمون که رسیدم دقیقاً یک پایه برام باقی میمونه. اون پایه رو رها میکنم، در فضای زنجیره یک پایه کوتاه میبافم، 2 تا زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه، یک زنجیره و بافت رو ادامه میدم. پایه اول رو رها میکنم، روی پایه بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره و به همین روش دور تا دور بافتم رو کامل میکنم. در آخر رج یک زنجیرش رو زدم، یک کوتاه میمونه، یک پایه رها میکنم، در فضای زنجیره گوشه یک پایه کوتاه میبافم، 2 تا زنجیره میزنم و همونجا روی پایه کوتاه هم یک پایه بست میزنم و به این صورت رج رو به اتمام میرسونم. حالا برای شروع رج بعدی و
بافتم رو ادامه میدم. از فضای زنجیره گوشه وارد میشم، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، پایه رها میشه در فضای زنجیره، یک پایه کوتاه، یک زنجیره، پایه کوتاه رها میشه در فضای زنجیره بعدی، یک کوتاه، یک زنجیره و این الگو رو تکرار میکنم. پس روی پایه ها توی این رج بافت نمیزنیم، فقط در فضاهای زنجیره یک پایه کوتاه، یک زنجیره تکرارش میکنیم، پایه ها رها میشه به این صورت و بافت رو ادامه میدیم. به فضای زنجیره گوشه بافتم هم که رسیدم، توی این فضا میام یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه، درست مثل چیزی که اینجا بافتم رو توی 4 تا گوشه دیگه هم تکرار میکنم و بافت رو کامل میکنم. در پایان رج بست میزنیم به کوتاه، اولین پای کوتاهمون و نخمون رو اینجا قطعش میکنیم به این صورت و با رنگ بعد دوباره از فضای زنجیره گوشه وارد میشم و میام یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه، بافت گوشه رو رفتم و بافت رو ادامه میدم. توی این رج میام روی همه پایه ها، یعنی هم پایه کوتاه، یک پایه کوتاه، روی در فضای زنجیره‌ای هم یک پایه کوتاه، به این صورت روی پایه ها هر کدوم یک کوتاه، در فضای زنجیره‌ای هم یک پایه کوتاه میبافم. بعد از اینکه دوستان این رج رو بافتیم، این الگو دیگه تکرار میشه، یعنی از همون جایی که بافت طوسی رنگ که رفتیم توی گوشه، بافت گوشه رو میریم، یک زنجیره، یک پایه رها، یک پایه کوتاه، یک زنجیره، باید اون رو تکرارش کنیم. خب به این صورت پس این رج رو به همین شکل ادامه میدم، روی پایه های کوتاه، در فضاها هم هر کدوم یک پایه کوتاه بافته میشه. در فضای زنجیره‌ای گوشه که رسیدم تکرار میکنم بافت گوشه رو با یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه و به همین صورت بافت رو تکرار میکنم. خب پس دیگه متوجه شدیم. رج بعدی میه گوشه بافت رو میبافیم، یک کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه و به همین روش این الگو رو انجام میدیم. هر اندازه دوست دارید که حاشیه بافتتون باشه، اون اندازه بافت رو میبافید و به اتمام میرسونید. خب دوستان، من الگوی حاشیه رو همینطور که میبینید یک بار دیگه تکرار کردم، یعنی اون سرج رو دوباره تکرار کردم. حالا شما بسته به اندازه کارتون، خب اگه این یه پتوی نوزاد باشه میتونید چندین رج دیگه اون رو ادامه بدید و حاشیه بزرگتر و زیباتری هم داشته باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه روز دیگه و یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.